شام 8 ایون سال 2023 در مرکز ملی طبی تاجیکستان شفا بخش یا قریه بالا بر اثر بیماری نقیب نوزروف نامزد علمای حقوق شناسی پلکوونیک مستوی درگذشت. پلکوونیک نوزروف سالهای زیاد در اکادمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان به ملیسه های آینده درس داده، از جمله چندین سال سردار فاکولته رقم 1 و رقم 6 بود. اگر عمر وفایش میکرد او ماه سپتامبر سال جاری به سن 52 میرسید. درباره درگذشت این افسر وزارت کارهای داخلی سامانه پرس تیجی خبر داد. بنا به اطلاع این نشریه مراسم نماز جنازه و دفن پلکوونیک مصطفی نقیب نوزروف روز 9 ایون در زادگاهش دهه زیر ایثار جماعت دیهات رودکی در کنار شهر پنجکن دایر شد. نقیب نوزروف 2 سپتامبر سال 1971 در دهه زیر ایثار شهر پنجکن به دنیا آمده. سال 1993 1997 در اکادمی وزارت کارهای داخلی روسیه تحصیل کرده است. بعد بازگشتش از روسیه او سالهای 1997 1999 در وظیفه ناظر شعبه تامین حقوق و علاقه های بیرونی ستاد مفتش ریاست تفتیشات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان کار کرده. از سال 1999 تا زمان به نفقه رفتنش در سال 2022 در اکادمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان درس میداد. نقیب نوزروف مؤلف زیاده از 50 اثر علمی تحقیقاتی و تعلیمی از جمله 2 مونوگرافیا، 1 کورس لکسیا، چند دستور تعلیمی متدی و برنامه تعلیمی بوده. در مسائل مربوط به مرافعه جنایتی، پرابلم های حفظ، رعایت حقوق و آزادی های انسان و شهروند، در مرافعه سودی جنایتی جمهوری تاجیکستان حدود 45 مقاله تعریف نموده است. برای خدمت‌هایش با مدال و نشان و عنوان‌های اعلاچه معارف جمهوری تاجیکستان، اعلاچه ملیت جمهوری تاجیکستان سرفراز گشته است.